عصر روز 27 جولای 1981 ریوی والش همراه با پسر 6 سالش ادم رفتن به فروشگاه سیرز شعبه هالیوود فلوریدا. یه چند ماهی میشد که ریوی و همسرش جان قصد داشتن یه چراغ‌خواب جدید واسه اتاقشون بگیرن. چراغ‌خوابی که مد نظرشون بود حقیقتا خیلی گرون بود، ولی خب به هر حال انتخابش کرده بودن و دوستش داشتن. چند ماهی صبر کرده بودن تا بالاخره یه مغازه‌ای اینو آف بزنه بتونن برن بخرنش. تا بالاخره یه مغازه‌ای توی سیرز این چراغ خوابو آف میزنه. آف خیلی خوبی هم روش گاشته بوده. برای همینم بالاخره اون روز ریوی همراه با پسر 6 سالش رفتن که چراغ خوابو بخرن. به محض اینکه وارد فروشگاه شدن چشم ادم به این کیوسکای بازیای آتاری افتاد. یه عالمه بچه هم دورشون جمع شده بودن، سر صدا می‌کردن، جیغ می‌زدن، داشتن بازی می‌کردن. هیچ بچه‌ای نمیتونه از همچین صحنه‌ای چشم برداره. ادم با یه ذوق و شوقی داشت بهشون نگاه می‌کرد. بعدم برگشت سمت مامانش و فقط به مامانش نگاه کرد. اینجور وقتا دیدید چشمای بچه‌ها دقیقاً شبیه اون گربه بود که یه مدت استیکرش مد شده بود، با یه بغض و خواهش و التماسی نگاه میکرد. چشماشون شبیه اون میشه. تا زمانی هم که نذاری اون کاری که دوست داره رو بکنه، خب همینجوری نگاهت میکنه. برای همینم ریوی دلش طاقت نیاورد، یکم پول به ادم داد که بره با بچه‌های دیگه توی کیوسک بشینه و بازی کنه. بعد به خودش فکر کرد تا مدتی که ادم میره بازی میکنه منم برم چراغ خوابو بخرم و برگردم. مغازه چراغ فروشی ته پاساژ بود، خیلی فاصله با کیوسک نداشت. ریوی ادم رو گذاشت پیش بازی‌ها و رفت سمت مغازه. رفت توی مغازه و چراغی که می‌خواست و خرید. تازه توی مغازه هم کلی چک و چونه زد، اونجا هم باز یکم دیگه تخفیف گرفت. چراغو خرید و از مغازه اومد بیرون و رفت سمت کیوسک. ولی هر چه نگاه کرد دید که پسرش اونجا نیست. نه فقط ادم بلکه هیچ بچه دیگه اونجا نبود. انگار که تعطیل شده بود. من خودم مادر نیستم ولی میدونم که اینجور وقتها چه حس مزخرفی بهت دست میده. مثل این میمونه که یه چیز خیلی با ارزش و یه چیزی که روش نمیتونی قیمت بذاری رو گم کردی. قلب مادر ادم همینطور تون تون میزد. از این ور فروشگاه به اون ور فروشگاه رو نگاه میکرد، ولی انگار ادم آب شده بود رفته بود زیر زمین. جلوی مردم رو میگرفت، کسایی که اومده بودن اونجا خرید کنن. مشخصات ادم رو میداد، میگفت که همچین بچه‌ای رو ندیدیم. اونا هم گفتن که نه ندیدیم. از مغازه دارا پرسید. وقتی که دید هیچ کس ظاهرا هیچی ندیده رفت سمت حراست. با مسئول حراست صحبت کرد، بهشون گفتش که پسر منو ندیدید که از در بره بیرون؟ که حراست گفت نه، قطعا اگر که ما دیده بودیم یه بچه 6 ساله داره تنهایی میره بیرون جلوشو میگرفتیم، ولی نه، ما هیچی ندیدیم. تنها کمکی که میتونستن به ریوی بکنن این بود که توی بلندگو اسم ادم رو صدا کنن تا اگه این بچه حالا یا تو دستشوییه یا اگه یه جای گیر افتاده بتونه صدا رو بشنوه و بیاد. همزمان توی بلندگو هم خود ادم رو مخاطب قرار میدادن و میگفتن که ادم اگر که یه جایی هستی، اگر تو دستشویی هستی یا یه گوشه نشستی، لطف کن بیا دم در، مامانت منتظره. از اون طرف هم مردم رو مخاطب قرار داده بودن و میگفتن که پسر بچه 6 ساله‌ای به اسم ادم والش با این مشخصات گم شده. اگه که احیانا توی پاساژ دیدینش دستشو بگیرید و بیاریدش. ولی هیچ خبری نشد. ریوی همینطور چشم به راه این ور اون ور نگاه میکرد و منتظر بود که پسرش بدو بیاد سمتش. ولی یه لحظه در کمال تعجب دید که پسرش نیامد، اما یه چهره خیلی آشنا داشت از دور میومد سمتش. متوجه شد که مادر شوهرشه. اون روز خیلی اتفاقی مادر شوهر ریوی هم داشت توی پاساژ خرید میکرد. موقعی که توی بلندگو اسم نوش و مشخصاتش رو شنیده خیلی تعجب کرده و ترسیده. سریع اومده سمت حراست که ببینه چه خبره. وقتی که عروسش رو دید رفت پیشش و بهش گفتش که چی شده. ریوی هم واسش تعریف کرد. مادر شوهرش بهش گفت که قصه نخور، نگران نباش، شاید توی دستشویی، شاید یه جایی داره با بچه‌ها بازی میکنه و حواسش نیست، بیا دوتایی بریم دنبالش بگردیم. خلاصه دوتایی راه افتادن و داشتن دنبالش میگشتن. حتی رفتن توی خود مغازه ها، مخصوصا مغازه های لباس فروشی. گفتن شاید این بچه از روی شیطنت رفته لای لباسا قایم شده یا رفته توی اتاقای پرو. تک تک اتاقای پرو رو گشتن. حتی چند تا از مغازه دارا دیدن که مثلا مامان ادم خیلی نگرانه، گفتن که خب ما هم بریم بهش کمک کنیم. میرفتن و از همکارشون سوال میکردن. ولی انگار ادم به معنی واقعی آب شده بود رفته بود زیر زمین. تا بالاخره ساعت 2 ظهر، یعنی دقیقاً 2 ساعت بعد از اینکه ادم وارد باجه بازی‌ها شده بود، بالاخره با پلیس تماس گرفتن و گزارش گم شدنشو دادن. اینجور وقتا پلیس برعکس کیس‌های نوجوانا و بزرگسالا که میگه باید 24 ساعت صبر کنید شاید فرارین، معمولا پلیس سریعا دست به کار میشه و واسه ادم هم همین اتفاق افتاد. یه سری افسر از اداره پلیس هالیوود که اتفاقاً اون دست خیابون فروشگاه هم بود سریع اومدن اونجا. ریوی و مادر شوهرش همراه با چند تا افسر دیگه دوباره شروع کردن گشتن. بعد که دیدن توی خود پاساژ خبری نیست اومدن بیرون.
دور و بر مرکز خریدو میگشتن، توی پارکینگو میگشتن، توی سرویس‌های بهداشتی، همه جا رو گشتن تا بالاخره ساعت 3:30 بعد از ظهر جان والش پدر ادم هم بهشون ملحق شد. بعد از اینکه کلی گشتن تصمیم گرفتن که برن و با قسمت مدیریت صحبت کنن، شاید اونا چیزی بدونن. موقعی که رفتن اونجا مدیر فروشگاه واسهشون توضیح داد که اتفاقا تو همون بازه زمانی که شما میگید این بچه رفته بوده داشته بازی میکرده، توی پاساژ خیلی سر و صدا شده بوده. تمام سر و صدا هم از قسمت بازی بوده. بچه‌ها داشتن بازی میکردن سر این که الان نوبت کیه دعوا میشه. بعد اونجا بچه‌ها همه 13-14 ساله بودن. تقریبا میشه گفت بچه‌های بزرگی بودن، همشون با دوچرخه اومده بودن اونجا، همشون هم تنها بودن. به جز ادم 6 ساله که تک و تنها اونجا بود و داشت بازی میکرد. خلاصه حسابی سر صدا کرده بودن و مغازه‌دارا شاکی شدن و به مدیریت فروشگاه خبر دادن. مدیریت هم با حراست تماس میگیره و بهشون میگه که یه نفر رو بفرستید اونجا تا اینا رو بندازه بیرون، دارن اینجوری سر صدا میکنن و نظم پاساژ رو ریختن به هم. بخش حراست هم یکی از نیروهاشونو که یه دختر 17 ساله بوده میفرسته سراغشون. دختر موقعی که میرسه اونجا بهشون میگه که شما با کی اومدید، با مامان باباهاتونید؟ که اونا همه به اتفاق میگن نه. اونا اکثرا دوست و هم محله‌ای بودن، تنهایی پیاده یا با دوچرخه اومده بودن اونجا. دخترم بهشون میگه که خب حالا که کسی پیشتون نیست، مامان باباتون نیستن، پس برید بیرون، دارید نظم اینجا رو به هم میریزید. و بین اون جمعیت اتفاقا دختر ادم رو هم میبینه، از اونم سوال میکنه که تو با اینایی یا با مامانت اومدی؟ که از اونجایی که ادم بچه خیلی خجالتی بوده جواب درستی به اون دختره نداده. خلاصه تهش اینجوری میشه که دختره همه بچه‌ها رو از یه در دیگه میندازه بیرون. یعنی اون دری که ادم با مامانش وارد فروشگاه شده، نه، یه در دیگه. بعد تصورشو بکنید یه بچه 6 ساله که خجالتی هم بوده، با مامانش اومده بوده اونجا، الان یه غریبه از فروشگاه انداختتشون بیرون. اونم یه ورودی دیگه که ظاهرش حداقل واسه این بچه آشنا نبوده. بچه قطعاً خیلی ترسیده بوده، خیلی گیج شده بوده. بعد ذهنیت یه بچه اینجوریه که الان چون این آدم بزرگسال بیرونش کرده، فکر میکنه دیگه اجازه نداره برگرده توی فروشگاه. فکر میکنه که مثلا دستگیرش میکنن و تحویل پلیس میدنش. اینا همه احتمالاتی بود که اونجا داشتن بررسی میکردن. و در نهایت هم با خودشون گفتن که خب ادم ترسیده و گیج دم در فروشگاه وایساده و حالا یا خودش رفته یه وری یا یه نفر دزدیدتش. مدیر فروشگاه داشت این چیزا رو تعریف میکرد و اون حدس و گمانا خب پلیسایی که اونجا نشسته بودن و گوش میدادن داشتن میگفتن، یا حتی خود مامان بابای ادم اونا هم میگفتن. مثلا وسطای صحبتای مدیر فروشگاه بوده که مامانه یهو میگه که آره اتفاقا پسر من خجالتی بود، اینکه این دختره میگه جواب درستی بهش نداده کاملا درسته، بچه من اینجوری نبود که بتونه با غریبه‌ها خیلی خوب صحبت کنه. حدس و گمانا رو همجوری همه داشتن میزدن تا یهو یه عکس از ادم به اون دختر 17 ساله نشون میدن. دختره تا چشمش به عکس میفته میگه آره دقیقاً همین بود، بچه‌ها دقیقاً همین بود. دختره آخرین چیزی هم که یادش بود این بود که بعد از اینکه بچه‌ها رو انداخت بیرون، به حالت یه نیم نگاهی انداخته که ببینه این بچه‌ها کجا میرن. فقط دیده که بیشترشون رفتن سوار دوچرخه‌هاشون شدن و خیلی ریلکس از اونجا رفتن. ولی خب خیلی دقت نکرده که ادم با کی از اونجا میره. دوباره شروع کردن به گشتن، جستجو رو یکم گسترش دادن و اونورتر گشتن. یه سری مغازه ها اطراف بودن، رفتن اون مغازه ها رو گشتن، یعنی توی خود فروشگاه نبودن، مغازه های اطراف. ریوی ماشینش رو از توی پارکینگ جابجا نکرد. ادم خوندن نوشتن بلد بود با اینکه 6 سالش بود. ریوی هم اومد یه سری یادداشت گذاشت روی ماشینش. توی یه سری از یادداشت‌ها گفته بود که آره من پسرم گم شده با این مشخصات. توی یه سری یادداشت دیگه هم با خود ادم صحبت کرده بود و نوشته بود که ادم پسرم اگر که این یادداشت رو میبینی پیش ماشین بمون، مامان خیلی زود میاد دنبالت. همزمان رسانه‌ها خیلی سریع وارد قضیه شدن و میخواستن سریع خبر رو پوشش بدن، چون واقعا اون دوران این جور اتفاقا خیلی کم میافتاد. من نمیگم دزدی یا قتل نبوده، ولی اینکه یه بچه تو روز روشن از توی یه مرکز خرید به اون شلوغی ساعت 12 ظهر ناپدید بشه خیلی عجیب غریب بود. ریوی رو همین حساب بچه‌شو گذاشته بود اونجا و با خیال راحت رفته بود توی مغازه. فکرشو نمی‌کرد در عرض 10 دقیقه بچه‌ش تو روز روشن ناپدید بشه. والش‌ها فرصت و غنیمت شمردن، با خبرنگارا صحبت کردن، با خیلیاشون که دوربین داشتن رو به دوربین صحبت کردن، از مردم خواهش کردن که اگر که بچه رو دیدن بیارن تحویلش بدن، یا حتی گفتن اگر آدم رو با بچه رو دزدیده خب بیا صحبت کنه، اگه پولی میخواد ما فراهم کنیم و بهش بدیم. و We'd appreciate anyone with any information about him or have seen him or think they saw him to please call the Hollywood Police.
یه جایی هم پدرش ادم رو خطاب قرار داد و بهش گفت که پسرم اگه داری این ویدیو رو میبینی، اگر که داری ما رو از تلویزیون میبینی، خیلی سریع خودتو برسون به نزدیکترین پلیس و خودتو معرفی کن تا ما زودتر بتونیم پیدات کنیم. همه امیدوار بودن که ادم فقط گم شده و شاید به تلویزیون دسترسی داشته باشه، شاید کنار یه مغازه رد شه، اخبار رو تو تلویزیون ببینه و بتونه خودش رو نجات بده. عکس و مشخصات ظاهری ادم رو همه جا پخش کردن. گفته شده که آخرین بار یه شورت سبز و یه بلوز قرمز سفید راه تنش بوده، صندلای زرد و آبی، یه کلاه کاپیتانی رنگ بژ. یه هفته گذشت و هیچ خبری نشد. و خب وقتی که یک هفته از مفقودی بگذره، مخصوصا مفقودی یه بچه 6 ساله، احتمال اینکه اون بچه خیلی ناگهانی گم شده خب کم میشه و معمولاً افکار میره به سمت آدمربایی یا حتی بدتر از اون قتل. تا بالاخره FBI پرونده رو به دست گرفت که خانواده والش خیلی از دست پلیس هالیوود عصبانی بودن، چون اصلا هیچ سرنخی نتونسته بودن پیدا کنن. تو اون یه هفته هم نکرده بودن برن بگردن، حتی برن با بقیه صحبت کنن، چون وقتی که یه نفر گم میشه بلافاصله باید با خانواده‌اش بری بازجویی کنی. صحبت کردن با بازجویی خیلی فرق میکنه، ولی پلیس هالیوود حتی نکرده بود که از کسی بازجویی کنه. فقط توی اون یه هفته داشتن این ور اون ور میگشتن. از اونجایی که همیشه اینجور وقتا خانواده یه طرف میشه اولین مظنون پلیس، FBI از موقعی که پرونده رو به دست گرفت بازجوییاش رو شروع کرد. از همه بازجویی کردن، از ریوی، از جان، از همسایه ها، دوست آشنا، از تک تک مغازه‌دارا، از همه بازجویی کردن. درسته که ما توی سال 2024 با قاطعیت میگیم که تست دروغ سنج چیز خیلی چرت و پرتیه، اما اون موقع ها حقیقتاً مدرک خوبی بوده، با اینکه همون موقع هم توی دادگاه نمیتونستن ازش استفاده کنن ها، ولی عوضش پلیس میتونست یه دو تا چارتای کوچولو پیش خودش بکنه. اگر که تست دروغ سنج یه نفر منفی میشد و مشخص میشد که داره دروغ میگه، میتونستن بیشتر روش زوم کنن. از تمام اعضای خانواده ادم تست دروغ سنج گرفتن. ریوی با موفقیت تست رو قبول شد، ولی واسه جان نه که رد بشه نه که قبول بشه، اصطلاحاً بهش میگن اینکانکلوسیو، یعنی مشخص نبود که یا داره دروغ میگه یا داره راست میگه. از طرفی جدول زمانیش یکم منطقی نبود. همونطور که قبلتر بهتون گفتم، ساعت 3:30 بعد از ظهر به تیم تجسس ملحق شد و دنبال ادم میگشت. ازش میپرسیدن که توی این مدت تو کجا بودی؟ چرا انقدر دیر اومدی؟ که خب توضیح داد که توی یه شهر دیگه سر کار بوده، برای همین هم دیر رسیده و اصلا گفتش که دیر به من خبر دادن، چون واقعا هم همینطور بوده. ریوی از لحظه‌ای که ادم گم شده بود تقریبا یکی دو ساعتی رو خودش و مادر شوهرش و مسئولایی که توی فروشگاه بودن داشتن دنبال ادم میگشتن. بعد 2 ساعت به پلیس خبر دادن. یعنی اون موقع اصلا ذهنش کار نمیکرد که سریع زنگ بزنه و به شوهرش خبر بده. البته باید اینو هم در نظر بگیریم که اون موقع ها موبایل نبوده دیگه. درسته که میتونسته بره یه تلفن برداره و به شوهرش خبر بده، ولی اینجور وقتا تو اگه یه موبایل توی جیبت باشه بلافاصله درش میاری و با شوهرت تماس میگیری و بهش اطلاع میدی. توی صحبت‌های جان متوجه شدن که یه پسر 25 ساله به اسم جیمز کمپبل یه چند سالی رو با والش ها زندگی کرده. دروغ نگم بهتون، من تاش متوجه نشدم که جیمز توی خانواده اینا چه نقشی داشته. من میگم شاید باغبون بوده، شاید راننده بوده، شاید هم پرستار ادم بوده. اینو در نظر بگیریم که اینا اونقدر ثروتمند نبودن که بخوان حالا یه باغبون داشته باشن، یه دونه راننده داشته باشن. نمیدونم واقعا ماهیت وجود این جیمز چی بوده، ولی به هر حال چند سالی رو باشون زندگی میکرده و اتفاقا خیلی با والش ها صمیمی بوده، مخصوصا با ادم. واقعا ادم رو دوستش داشته و متقابلا ادم هم جیمز رو خیلی دوست داشته. اما یه هفته قبل از اینکه ادم ناپدید بشه عذر جیمز رو خواستنش، یعنی با وجود اینکه انقدر با هم خوب بودن، بنا به یه سری دلایل شخصی که هیچ کس نمیدونه، ما هم نمیدونیم، به این نتیجه رسیدن که بهتره که جیمز از اون خونه بره. جیمز رو هم آوردن، باش صحبت کردن، تست دروغ سنج ازش گرفتن، زیر و بمش رو در آوردن، ولی مشخص شد که جیمز هیچ دخلی توی پرونده گم شدن ادم نداره. تا بالاخره 10 آگوست 1981، 2 هفته بعد از مفقودی ادم، 2 تا رهگذر داشتن از کنار یه رودخونه رد می‌شدن که متوجه یه جسم برجسته توی آب میشن. اون 2 تا رهگذر در واقع 2 تا ماهیگیر بودن که اتفاقا اون روز هم کلی صید کرده بودن و داشتن درباره ماهیاشون صحبت می‌کردن.
موقعی که اون جسم برجسته رو توی آب میبینن، از دور که نگاه میکنن میگن که نکنه یه توریه که یه ماهی توش گیر افتاده. ولی وقتی که میرن نزدیکتر احساس میکنن که بیشتر شبیه یه توپه. به هر حال خیلی کنجکاو میشن. یکیشون میره توی آب و سعی میکنه که اون جسم برجسته رو از توی آب بیاره بیرون، ولی به محض اینکه بهش دست میزنه متوجه میشه که اون جسم برجسته نه ماهیه نه توپ، بلکه سر انسانه. ماهیگیرا با پلیس تماس گرفتن و وقتی که پلیس رسید اونجا، سر رو که نگاه کردن متوجه شدن که سر متعلق به یه کودکه. از اونجایی که فقط یه سر بود، بدنش مشخص نبود که کجاست، درخواست پشتیبانی کردن. یه سری غواص اومدن ولی خب نمیتونستن توی آب برن، به خاطر اینکه وقتی با ماهیگیرا صحبت کردن، ماهیگیرا بهشون گفتن که این آب کلا یه جوریه که یه تایمی از روز، یعنی دقیقاً همون تایمی که اینا سر رو پیدا کرده بودن، پر از کروکودیل و تمساحه. برای همین الان موقعش نیست که بتونید خودتون شخصاً وارد آب بشید. برای همین از طریق هوایی و از روی سطح آب سعی می‌کردن که آب رو بگردن تا بلکه بتونن بقایای این جسد رو پیدا بکنن. ولی خب کارشون خیلی سخت بود، نمیتونستن تا اعماق رودخونه برن، برای همین هم هیچی نتونستن پیدا کنن. اما از همون لحظه‌ای که ماهیگیرا سر رو دیده بودن و متوجه شده بودن که سر متعلق به یه بچه است، بعدها جفتشون گفته بودن که اصلا ناخودآگاه با خودمون گفتیم نکنه این سر آدم والشه، چون میگم اخبار گم شدن آدم تو کل آمریکا پخش شده بود، همه میدونستن قضیهشو. برای همین هم اولین چیزی که به ذهنشون رسید همین بود. ولی خب سری که توی آبه و بدن هم نداره، اونقدری صورتش قابل تشخیص نیست که بتونی متوجه بشی که متعلق به کیه. سر رو با خودشون بردن و فرستادن آزمایشگاه که بررسی بشه تا متوجه بشن که اولا متعلق به کیه و دوما چه بلایی سرش اومده. حقیقتا هیچ پدر مادری لایق این نیست که شاهد این باشه که سر بچهش رو بریدن. واسه همینم پلیس نمیتونست از جان و ریوی بخواد که واسه تشخیص هویت اون سر بیاد. برای همینم از یکی از فامیلاشون درخواست کردن. فامیلشون اومد، وقتی که سر رو دید گفتش که آره این سر متعلق به آدمه، اما میبایست مطمئن میشدن. برای همین هم سوابق دندون پزشکی آدم رو از دندون پزشکش گرفتن و با دندونهای اون سر مطابقت دادن و متوجه شدن که بله اون سر متعلق به آدم والشه. یافته‌های پزشکی قانونی نشون میداد که از پشت سر به این سر ضربه‌های زیادی وارد شده و با بریدگی‌های متعدد سر رو از تن جدا کردن. یعنی اینجور نبوده که با یه ضربه سر درست از جاش در اومده باشه، طرف تلاش زیادی کرده تا سر رو از تن جدا کنه. 5 الی 6 ضربه محکم به پشت سر آدم وارد شده بود و از طرفی هم لحظه‌ای که این اتفاق واسش افتاده، خدا رو شکر البته آدم زنده نبوده. و اینکه به جز همه اینا مشخص شد موقعی که داشتن سرش رو میبریدن آدم روی شکم خوابیده بوده، یعنی صورتش رو به زمین بوده. درسته که الان سر بچه رو پیدا کرده بودن و خب میدونستن که سرش چجوری از تنش جدا شده، ولی به جای اینکه جوابشون رو بگیرن اتفاقا سوالای بیشتری واسهشون پیش اومده بود. اینکه کی و چرا با این بچه این کار رو انجام داده. مراسم خاکسپاری آدم رو با وجود اینکه بقیه بدنش رو پیدا نکرده بودن، با همون سری که ازش داشتن برگزار کردن. خیلی آمده بودن توی اون مراسم، خیلی‌ها که اصلا والش‌ها نمیشناختنشون. والش‌ها رو دلداری دادن و مردم واقعا از دست پلیس عصبانی بودن. یه جواب میخواستن بدونن که قضیه چیه، چه بلایی سر این بچه اومده. خیلی‌ها بچه داشتن، میترسیدن دیگه، اصلا کسی میترسید حتی بچهش رو با خودش جایی ببره. میگفتن هر لحظه اون دیوونه‌ای که این کارو کرده میاد و بچه ما رو هم میبره و همین بلا رو سرش میاره. یه چند روزی گذشت، والدین آدم در این حال که خیلی ناراحت و عصبانی بودن، ولی تصمیم گرفتن که به بقیه کمک کنن و در عین حال همزمان با کمک کردن به بقیه جواب سوالای خودشون رو بگیرن و عدالت رو واسه بچه‌شون اجرا کنن. کمپین خدمات رسانی به کودکان گم شده رو توی گاراژ خونه‌شون رو انداختن که اتفاقا خیلی سر صدا کرد. خیلی‌ها سریع طرفدارشون شدن و ازشون حمایت کردن. والش‌ها میخواستن که یه سری از قوانین رو تغییر بدن. میخواستن یه اتفاقی بیفته که انقدر کشکی نشه توی روز روشن یه بچه کوچولو رو از توی یه مرکز خریده به اون شلوغی دزدید. میخواستن یه کاری بکنن که این بلا سر هیچ بچه دیگه ای نیاد و اینکه یه تکونی به پلیس بدن تا به خودش بیاد و بالاخره پرونده آدم رو حل بکنه.
پلیس از اون ور داشت به روش خودش پیش میرفت. به خیال خودشون داشتن سرنخهای خودشون رو دنبال میکردن. با جیمز کمپل نزدیک 100 بار صحبت کردن. یعنی رفتن محل کارش، زیر و بمش رو در آوردن، تو ماشینش رو گشتن، خونش رو گشتن. اصلا با خودشون فکر میکردن، میگفتن که این چون با اینا زندگی میکرده و ادم هم خیلی بهش نزدیک بوده، شاید این آدم یه پدوفیل بوده، چش داشته به ادم، میخواسته یه کاری با ادم انجام بده. بعد والشاب فهمیدن، بیرونش کردن، اینو واسه انتقام اومده این کار رو با ادم انجام داده. ولی هیچ کدوم از این فرضیه ها ثابت نشد و ظاهرا جیمز کمپل پاک بود و چیزی واسه قایم کردن نداشت. در حدی به جیمز شک داشتن که با وجود اینکه همیشه انکار میکرد که دستی داره، حتی هیپنوتیزمش کردن، اونم نه یه بار بلکه چندین بار، تا بالاخره فهمیدن بیگناه و دست از سرش برداشتن. همیشه این وسطا یه سری آدم مریض هستن که از آب گلالود میخوان ماهی بگیرن، زنگ میزنن به پلیس، چرت و پرت میگن، سر نخای الکی پلکی میدن. بعضی هم این وسط هستن که میخوان خودشونو مطرح کنن، ولی خبر نداشتن که فقط داشتن وضعیت رو بغرنج تر میکردن و وقت پلیس رو میگرفتن. چون پلیس انقدر که واسه حل کردن پرونده ادم درمونده شده بود که تک تک سرنخ‌ها رو دنبال میکرد. مثلا اگر یه نفر زنگ میزد میگفتش که فلانی توی فلان ایالت این کار انجام داده شده، حتی میرفتن توی یه ایالت دیگه سراغ اون شخص، ولی بعد میفهمیدن که نه، سرکاری بوده. تو ماه نوامبر یه زندانی رفت با زندانبان صحبت کرد و گفتش که من درباره پرونده ادم ورش یه سری اطلاعات دارم. اون زندانی با پلیس صحبت کرد و بهشون گفت که یه روز که ما تو زندان دور هم دیگه نشسته بودیم و داشتیم حرف میزدیم، یکی از همسلولیامون به اسم ادوارد جیمز اعتراف کرده که ادم والش رو اون به قتل رسونده. کلی جزئیات داده. بعدم تهش بهمون گفته که پلیس عمرن نمیتونه لکه های خونی که توی ماشین من ریخته رو پیدا کنه، یعنی در واقع لکه های خونی که متعلق به ادم بوده. این ادوارد جیمز واقعا یه آدم ربا بود. چند بار بچه دزدیده بود و افتاده بود زندان و اتفاقا در حال حاضر هم که اون زندانی اومده بود و گفته بود که این حرفا رو زده، به جرم همین کودک ربایی توی زندان بود و این یعنی که احتمال این وجود داشت که اون این کار رو انجام داده باشه. و اینکه این ادوارد جیمز دقیقاً 1 ماه بعد از مفقودی ادم توی ماه آگوست رفته بوده تمام کفیای ماشینش به اضافه کاورای صندلیشو عوض کرده بوده. این سرنخ خیلی میتونست محکم و قوی باشه، ولی پلیس هر چقدر که دربارش تحقیق کرد، درباره ادوارد جیمز حتی رفتن باش صحبت کردن، از همسلولیای دیگه‌اش پرسیدن، حتی رفتن و ماشینش رو پیدا کردن، اما هیچی نتونستن دربارش پیدا کنن. و خب تهش هم ادوارد جیمز اعتراف کرد که فقط خواسته یه خودی نشون بده و جلوی زندانیای دیگه یه قمپوزی در کرده باشه. همزمان که پلیس داشت این سرنخ‌های چرت و پرت رو دنبال می‌کرد، خانواده ادم با کمک چند تا گروه فیلمبرداری یه مستند درباره ادم ساخته بودن که اون مستند با وجود اینکه خیلی قدیمیه و شاید اگر که بگردید نتونید پیداش کنید و ببینیدش، چون اون موقع‌ها به صورت نوارهای VHS در اختیار مردم قرار می‌گرفت. خیلی قدیمیه اما باعث به وجود اومدن اتفاقات فوق‌العاده‌ای میشه. اون مستند درباره زندگی ادم و مفقودیش و اتفاقات بعدش بود و اینکه آخرای مستند درباره بچه‌های گمشده دیگه صحبت کردن. حدود 1800 تا شماره پشتیبانی در اختیار مردم گذاشتن که همشون واسه حمایت از کودکان گمشده بود. و خب بالاخره این مستند 10 اکتبر 1983 از تلویزیون پخش شد. یعنی که دیگه همه تقریبا میشه گفت توی آمریکا این مستند رو از تلویزیون دیدن. فردای روز پخش ویدیو، کارگاهی به اسم استیو کندریک از کلانتری استان برووارد با پلیس هالیوود تماس گرفت. گفتش که اخیراً با یه زندانی صحبت کرده و اون زندانی اعتراف کرده که ادم والش رو به قتل رسونده. کاراگاه گفتش که من موقعی که رفتم توی زندان تا با این زندانی که اتفاقا یه قاتل سریالی هم هست صحبت کنم، قبل از اینکه اصلا باش حرف بزنم خودش بهم گفته منتظر بودم که یه نفر بیاد سراغم، چون که خودم میخواستم بیام و باهاتون درباره قتل این پسر بچه صحبت بکنم. اون آدم، اون زندانی، اون قاتل سریالی به جرم آتش سوزی اولش افتاده بوده زندان که بعدها به یه قتلی اعتراف میکنه و بعد از اون قتلم یواش یواش به قتل‌های دیگه اعتراف میکنه و مشخص میشه که یه قاتل سریالیه و در آخر هم واسه کارگاه استیو کندریک
به قتل ادم والش اعتراف میکنه و خب اون آدم کسی نبود جز اوتیس تول که هفته پیش پروندهش رو کامل بررسی کردیم. اوتیس به کندریک گفته بود که حدود 2-3 سال قبل یه روز سوار یه ماشین کادیلاک بودم. از تو محوطه یه مرکز خرید یه پسر بچه رو پیدا کردم و سوارش کردم. بچه بین 6 تا 10 ساله بود. گولش زدم. ازش درباره بازی ویدیویی سوال کردم و سوارش کردم. بعدم با یه قمه سر بچه رو از تنش جدا کردم و سرش رو انداختم توی کانال آب. بقایای جسدش رو هم بردم جکسنویل، تو خونه مامانم سوزوندم. خونه‌ای که البته چند سال قبل خودم آتیشش زده بودم. حرفای اوتیس با جدول زمانی که پلیس درباره نحوه کشته شدن ادم تنظیم کرده بود مطابقت زیادی داشت. برای همین هم استیو کندریک سریعا با پلیس هالیوود تماس گرفته بود. پلیس هالیوود رفت توی زندان و با اوتیس صحبت کرد و اوتیس بعد از اینکه دوباره اون جریان رو برشون تعریف کرد اینو هم اضافه کرد که من تمام این مدت تنها هم نبودم، یه همدست داشتم و خب همدستش هم کسی نبود جز هنری لی لوکس. یه روز تابستونی تو سال 1981 اوتیس و هنری داشتن از کنار سیرز هالیوود رد می شدن که یه پسر بچه رو دیدن و تصمیم گرفتن با خودشون ببرنش. ولی وقتی اوتیس پسر بچه رو واسه بازرسا توصیف کرد انگار داشت کلا درباره یه بچه دیگه صحبت میکرد. گفت که موهاش تقریبا بلند و فرفری بود و کفش ورزشی هم پاش بود، در حالی که ما میدونیم موهای ادم صاف و کوتاه بوده و اون روز هم صندل پاش بوده. با این حال اوتیس ادامه داد که آره تصمیم گرفتیم با خودمون ببریمش. من پشت فرمون ماشین بودم. ماشینه یه کادیلاک مشکی سفید با تودوزیای چرم مشکی بوده. بعد از اینکه بچه رو سوار کردیم هنری نشست عقب در حالی که بچه رو گرفته بود. منم داشتم رانندگی میکردم و از کوچه پس کوچه ها میرفتم که اگه احیانا 1% کسی دنبالمون افتاده گممون کنه. چند دقیقه بعد هنری بهم گفت بزن کنار، چون بچه داشته مقاومت میکرده. پس منم زدم کنار. زدیم به جاده خاکی و اونجا بچه رو پیاده کردیم و من نه، هنری سر بچه رو از تنش جدا کرد. این دوتا سابقه خیلی ناجوری توی اعتراف کردن داشتن، یعنی عادت داشتن که قتل همه رو گردن میگرفتن و بعد یه مدت که حالا یه اتفاقی میافتاد دیگه به نفعشون نبود اعترافشون رو پس میگرفتن. الان قضیه خیلی مهم بود، نمیشد سر قضیه ادم شوخی کرد چون اون فقط یه بچه بود و همه چشم انتظار این بودن که بفهمن چه بلایی سرش اومده. واسه همینم مجبور بودن بفهمن که آیا اوتیس راست میگه یا نه. اولین کاری که کردن رفتن سوابقش رو بررسی کردن که ببینن این آدم کیه و همدستش کیه و خیلی زود قبل از اینکه حتی بخوان برن سراغ هنری با هنری صحبت کنن متوجه شدن که هنری لی لوکس از 22 جولای تا 17 اکتبر توی زندان بوده، ولی ما میدونیم که ادم 27 جولای ناپدید شده بوده. پس امکان نداشت که هنری دستی توی این پرونده داشته باشه. با اینکه فهمیدن اوتیس درباره اینکه همدست داشته دروغ گفته و هنری خب همدستش نبوده توی این قضیه، ولی با این حال به خودشون گفتن که شاید هنری همدستش نبوده ولی ممکنه که اوتیس واقعا این کار رو انجام داده باشه، منتها تنهایی. از یه طرف با خودشون گفتن که این آدم خب خیلی دروغ میگه، اعترافای دروغ زیاد داشته، پس این جزئیات رو از کجا میدونسته؟ با خودشون فکر کردن گفتن که نکنه این آدم توی زندان مستند ادم رو از تلویزیون زندان دیده، جزئیاتش رو از اونجا برداشته دیگه. اینم از اونجایی که خب هی دوست داشته اعتراف کنه گفته که حالا به قتل اینم اعتراف کنم. از اوتیس پرسیدن، گفتن که 10 اکتبر، یعنی دقیقاً چند روز قبل از اینکه اعتراف کنه، مستند ادم رو از تلویزیون دیدی؟ که گفت نه ندیدم. موقعی هم که رفتن از همسلولیاش پرسیدن، ازشون پرسیدن که شما هیچ کدومتون این مستند رو دیدید؟ که همه گفتن نه ندیدیم. همه نمیتونستن دروغ بگن. دلیل اینکه هیچ کس مستند رو ندیده بود این بود که داشتن کانال میکردن، دنبال فوتبال بودن. یهو کانال میره روی مستند ادم، اما اینا چون میخواستن فوتبال ببینن سری کانال رو عوض میکنن و میرن روی فوتبال. یعنی پخش مستند ادم همزمان بوده با پخش فوتبال. برای همینم هیچ کس توی زندان این مستند رو ندیده بوده. پس اوتیس هم در نهایت میشه گفت مستند رو ندیده بوده. ولی با اوتیس درباره سوتی بزرگی که داده بود صحبت کردن. بهش گفتن که تو دروغ گفتی. تو گفتی هنری باهات بوده، در صورتی که هنری توی اون بازه زمانی که تو ادعا میکنی اومده همراهت ادم رو دزدیده توی مریلند زندانی بوده. که اوتیس گفتش که راست میگید، من دروغ گفتم، من تنهایی این کار رو انجام دادم.
خودم ادم رو دیدمش بیرون مرکز خرید، کنار سیرز دیدمش تنهایی، با شکلات اسباب بازی گولش زدم، سوارش کردم. ادم پسر خیلی خوبی بود، کل مدت آروم بود. واسه همینم ما اصلا جلب توجه نکردیم و هیچ کس از بیرون احساس نکرد که من این بچه رو دزدیدمش. به رانندگی ادامه دادم تا اینکه ادم کم کم کلافه شد، عصبانی شد. واسه همینم واسه ساکت کردنش کتکش زدم. بعدم زدم کنار یه جاده خاکی توی یه جای دور افتاده، از ماشین آوردمش بیرون، خوابوندمش روی شکم و با قمه اول چند ضربه پشت سرش زدم. بعد که از دنیا رفت سرشو بریدم. کل مدتی که اوتیس داشت درباره جزئیات کشته شدن ادم صحبت میکرد عصبانی بود. مشخص بود که عصبانی، صداش میلرزید و بغض داشت. موقعی هم که رسید به اون قسمتی که گفت به قتلش رسوندم و سرشو بریدم، میزنه زیر گریه. به بازجو میگه که من واقعا نمیخواستم بکشمش. موقعی که دیدمش تک و تنها اونجا وایساده انقدر ازش خوشم اومد، از روی هم که خیلی احساس تنهایی میکردم، میخواستم سوارش کنم و با خودم ببرمش، به عنوان پسر خودم، مثل پسر خودم بزرگش کنم. ولی بعد متوجه شدم که این بچه با بچهای دیگه خیلی فرق میکنه. با اینکه خیلی ساکت و آروم بود ولی بچه خیلی باهوشی بود. با خودم دو تا چهار تا کردم، گفتم که اگه 1% فرار کنه 100% میره و منو لو میده. از اونجایی هم که من یه قاتل سریالی بودم، اگه لو میرفتم واسم خیلی بد میشد. برای همینم کشتمش. داستان دومی نسبت به داستان اولی خیلی منطقی تر به نظر می رسید، چون همونطور که گفتم کالبد شکافی نشون میداد که 5-6 ضربه به پشت سر ادم وارد شده و اینکه موقع بریدن سرش روی شکم خوابیده بوده، صورتش رو به زمین بوده. ولی واسه همه سوال بود که چرا تو ورژن اولی گفتش که هنری هم با من بوده. موقعی که ازش پرسیدن گفتش که من از دست هنری خیلی عصبانیم، کینش هنوز به دلمه، به خاطر اینکه ما عاشق معشوق بودیم، توی رابطه بودیم، ولی با خواهرزاده 10 ساله من بهم خیانت کرد. خواهرزاده 10 سالش منظورش همون بکی بود. سرنخ اوتیستول توی اون دوران محکمترین و منطقی ترین سرنخ به نظر می رسید. برای همین هم پلیس دیگه کلا سرنخ‌های دیگه رو گذاشته بود کنار، اون کسایی که زنگ می‌زدن و چرت و پرت میگفتن و گذاشت کنار رو چسبید به اوتیستول. اولین کاری که میبایست میکردن این بود که اون کادیلاکی که اوتیس مدعی بود سوار اون بوده و ادم رو سوار کرده رو پیدا کنن. با وجود اینکه اون موقع سال 1983 دی ان ای مثل الان نبود، ولی به هر حال اگر که واقعا این اتفاق افتاده بود، یه مویی، یه لکه خونی، یه چیزی میتونستن از ادم توی ماشینش پیدا کنن. کادیلاک رو اتفاقا تونستن پیدا کنن. متوجه شدن که قبلا اوتیس توی یه شرکت ساختمانسازی کار میکرده، سقف‌ها رو مرمت و ترمیم میکرده. توی همون شرکت این کادیلاک رو از یکی از همکارای خانمش میخره، ولی از اونجایی که خب آه تو بساط نداشته نمیتونه قسطای ماشینش رو بده. خانومم ماشین رو از اوتیس پس میگیره. این ماشینی نبوده که خانم بخواد ازش استفاده کنه، پشتش بشینه و این برون بره. خودش یه ماشین خیلی خوب داشته. این ماشین تقریبا یه ماشین قدیمی و کهنه بوده. به هر حال از اوتیس ماشین رو میگیره و میذارتش توی قسمت پارکینگ ساختمون. بعد یه مدت هم ماشینا رو چون دیگه خیلی فرسوده شده بوده میفروشتش به یه انباری که ماشینا رو اونجا نگه می‌داشتن و حالا یا ترمیمشون میکردن میفروختنشون یا همین که اسقاطشون میکردن. سر و ته ماشین رو تستش کردن، نمونه گیری کردن، از لومینال برای رد خون استفاده کردن که اتفاقا لومینال رد خون رو تو قسمت کفی صندلی راننده نشون داد که میبایست میفرستادنش آزمایشگاه که مشخص بشه متعلق به حیوانه یا انسان. چون همونطور که گفتم نمیشد بفهمن که متعلق به کیه، ولی حتی اگر میفهمیدن که متعلق به انسانه هم تا حدودی واسهشون کافی بود. آزمایشگاه اعلام کرد که لکه خون متعلق به انسانه. اوتیس رو از زندان خودش منتقلش کردن به هالیوود. سوار ماشین کردنش و بهش گفتن که ما میخوایم طبق صحبت‌های تو و اعتراف‌های تو بریم جلو، برای ما تعریف کن که از کجا مسیرتو شروع کردی و چی شد و خلاصه قرار بود که با راهنمایی اوتیس جلو برن تا یه جورایی صحنه جرم رو بازسازی کنن و اتفاقات اون روز رو اوتیس واسهشون شبیه سازی کنن. به این امید بودن که ته این مسیر به بقایای جسد ادم برسن. واسه این که بفهمن اوتیس طبق معمول بلوف نزده، اول بردنش در یه فروشگاه همجوری الکی، گفتن که خب الان به ما بگو که چجوری وارد فروشگاه شد، که اوتیس گفت نه این نبود، من مطمئنم اون فروشگاهی که ادم رو پیدا کردم یه طبقه بود، چند طبقه نبود.
بعد بردنش در همون شعبه سیرز توی هالیوود که ادم ناپدید شده بود. اینجور نبود که اوتیس بگه که آره 100% همینه، ولی به محض اینکه رسیدن اونجا گفتش که اینجا خیلی واسم آشناست. به احتمال خیلی زیاد همینجا بوده. ماشین پلیس رو توی پارکینگ پارکش کردن. اوتیس یه نگاه اینور اونور انداخت. به محض اینکه پارکینگ رو دید گفتش که الان دیگه مطمئنم که دقیقاً همین فروشگاه بوده، چون خودمم ماشینمو همین دور و برا پارک کردم. ماشین رو پارک کردم، پیاده شده بودم که چشمم خورد به ادم. بعدش حرکت کردن و با راهنمای اوتیس به مسیر ادامه دادن. از بولوار هالیوود خارج شدن، به سمت یه شاهراهی که اوتیس گفت رفتن. رسیدن به یه جاده خاکی که بهش میگفتن جاده 126 که قبلا اوتیس توی بازجوییاش گفته بود که توی اون محدوده ادم رو کشته. ولی موقعی که رسیدن اونجا، هرچی اوتیس این برانور نگاه میکرد انگار که گیج‌تر میشد. گفت نمیدونم، مطمئن نیستم که اینجا بوده. خلاصه یکم عقب رفتن، یکم جلو رفتن، ولی اوتیس نمیتونست با اطمینان بگه که آیا واقعا اینجا ادم رو کشته یا نه. طبق ادعای اوتیس بعد از اینکه ادم رو اونجا کشته، بدنش رو همونجا دفن کرده، بعدم سر رو برده و انداخته توی آب. وقتی که گفت نمیدونه بدنش رو کجا دفن کرده، پلیسا واقعا دیگه داشتن از دستش عصبانی میشدن. اینجوری بود که اوتیس میگفتش که آره اینجا، بعد میرفتن میگفت که نمیدونم، مطمئن نیستم. واقعا اینجور وقتا آدم اعصابش خورد میشه. وقتی که بهش گفتن که تو انگار ما رو مسخره کردی، معلوم نیست با خودت چندی، گفتش که حقیقتا اون شب خیلی مست بودم، واقعا یادم نمیاد که کجا بدنش رو دفن کردم. موقعی که داشتن میومدن سمت جاده 126 اول جاده، اوتیس گفتش که اینجا خیلی آشناست، احساس میکنم که اینجا همونجاست. بعد به پلیسا گفتش که اتفاقا این جاده یه دوراهی هم وسطش داره. وقتی جلوتر رفتن دیدن که آره واقعا یه دوراهی اون وسط هست. یه عالمه بوت هم اطراف جاده بود. با مالک زمینای اطراف صحبت کردن و مالک گفتش که جولای 1981، یعنی اون موقع که ادم به قتل رسیده، دسترسی به این زمینا حقیقتا خیلی راحت بوده. خیلی‌ها هم واسه شکار اونجا می اومدن، یعنی اینکه اوتیس به راحتی میتونسته بیاد اونجا و ادم رو به قتل برسونه. بعدم کلا جای دور افتاده و خلوتی بود. ولی به هر حال اوتیس مرتب میگفت که واقعا مطمئن نیستم که اینجا همونجا باشه. سر ادم رو توی رودخونه پیدا کرده بودن، در صورتی که اوتیس میگفت من سرش رو انداختم توی یه کانال آب. حالا کانال آب به هر حال راه داشته رسیده به رودخونه، ایناش اصلا مهم نبود. چیزی که متاسفانه اون لحظه اتفاق افتاد این بود که موقعی که اوتیس رو بردنش اونجا، به محض اینکه رسید اونجا با اطمینان گفتش که آره من همینجا سر رو انداختم. بعد مثلا رفتن جلوتر، یه پل چوبی اونجا بود، گفت آره من رفتم روی همین پل چوبی وایسادم و سر رو انداختم پایین. که بعدها توی گزارشات پلیس نوشته شده بود که موقعی که داشتن قبلتر از اوتیس بازجویی میکردن، بازجوها اومدن عکسای صحنه جرم رو، عکسای رودخونه رو بهش نشون دادن، گفتن که همینجا بود، همینجا سر رو انداختی. یعنی اوتیس از قبل عکس‌ها رو دیده بوده. که این بدترین کاریه که موقع بازجویی میشه انجام داد، این که خود پلیس متهم رو تغذیه بکنه و اطلاعات رو به خوردش بده، مخصوصا متهمی که عاشق اعتراف کردن و دروغ گفتنه. دیدن دیگه از اوتیس آبی گرم نمیشه، مرتب میگفت مطمئن نیستم، برش گردوندن زندان خودش. ولی خب اینجور نبود که بیخیال ادم بشن. با تجهیزات کافی رفتن به جاده 126 و شروع کردن به حفاری، به امید اینکه حتی یه تیکه استخون از این بچه پیدا بکنن. ولی هرچی گشتن هیچی پیدا نکردن. حتی از رادارهای تشخیص دهنده گور استفاده کردن. این رادارها قابلیت اینو دارن که بتونن تشخیص بدن چیزی اون زیر دفن شده یا نه، اما رادارها هم هیچی رو نشون ندادن. توی این مرحله تصمیم گرفتن که دست به دامن جدول زمانی بشن. جدول زمانی چیز خیلی خوبیه. اگر که منطقی چیده بشه، میشه خیلی از احتمالات رو باهاش بررسی کرد. اصلا میخواستن ببینن آیا اوتیس 27 جولای توی اون منطقه، توی اون محدوده بوده یا نه. موقعی که 22 جولای هنری میفته زندان توی مریلند، اوتیس میره به ویرجینیا. میره اونجا توی یه نوانخانه تا از صندوق مالیشون پول قرض کنه و بلیط اتوبوس بخره و برگرده جکسنویل. کلاً اوتیس و هنری هم خیلی هیچ هایک میکردن، هم اینکه بیشتر مسیرها رو به همین روش با اتوبوس میرفتن و میومدن. میرفتن توی نوانخانه ها کلی ناله میکردن، انقدر که اونا دلشون میسوخت و از صندوق مالی بهشون پول قرض میدادن. ولی خب هر بار هم که اینا پول قرض میگرفتن، اون شماره سوشال سکیوریتی نامبرشون، اصطلاحاً همون کد ملیشون رو هم ازشون میگرفتن و توی سیستم ثبت میکردن. اوتیس بهشون گفته بود که من تو جکسنویل کار میکنم،
الانم پول ندارم ولی باید هر چه زودتر برگردم سر کار. کلی التماس میکنه تا بالاخره قبول میکنن بهش پول قرض بدن. ولی خب اس نامبرش رو، هم کد ملیش رو یادداشت کرده بودن و نوشته بودن که فلان تاریخ این شخص با این شماره اومده و از اینجا پول قرض گرفته. اوتیس هم رفته بلیطو خریده و رفته سمت جکسونویل. این ثبت شدن اس نامبرش توی دفتر اونجا خیلی به پلیس کمک کرد. داشت جدول زمانیشون رو مرتب‌تر میکرد. متوجه شدن که خب توی اون تاریخی که ادعا کرده اونجا بوده، واقعا اونجا بوده. اوتیس 24 جولای یعنی 3 روز قبل از گم شدن ادم رفته به جکسونویل. از آشناهاش تو جکسونویل سوال کردن که آیا اوتیس تو اون بازه زمانی اونجا بوده؟ حتی از نوولا، همسر سابقش، از اونم بازجویی کردن، باهاش صحبت کردن. نوولا خیلی کمک نکرد. اینجوری نبود که بگه آره بوده یا نبوده. کلا خیلی خنثی بود. ولی خب از زندان‌های محلی، بیمارستان‌ها، ایستگاه‌های پلیس، از همه درباره اوتیس تحقیق کردن. تنها چیزی که تونستن بفهمن این بود که 26م توی فلوریدا بوده. 1 آگوست هم توی فلوریدا بوده، چون که اونجا با برادرش دعوای خیلی شدیدی میکنه، به زد و خورد میکشه و یه افسر پلیس اومده و گزارش این دعوا ثبت شده بوده. ولی آخرش هم نتونستن بفهمن که بین 26م تا 31 جولای اوتیس دقیقاً کجا بوده و چی کار میکرده. 26 اکتبر دوباره با اوتیس صحبت کردن. این بار همه اعترافاشو پس گرفت و گفتش که من همون اولم بهتون گفتم، فقط میخواستم حال هنریو بگیرم. دیگه واقعاً همه از دستش کلافه شده بودن. وقتی که این حرفو زد، دیگه افسرا داشتن یواش یواش از توی اتاق میرفتن بیرون. اما قبل از اینکه همشون برن بیرون، اوتیس گفتش که من یه حرفایی واسه گفتن دارم و دوباره اعتراف کرد، ولی یه اعتراف کاملا جدید. اوتیس گفت که 25 جولای از ویرجینیا رفته جکسونویل، محل کارش، همون شرکت ساختمان‌سازی، جایی که ماشین خانم همکارش، همون کادیلاک، اونجا پارک بوده. کادیلاک درسته که دیگه مال اوتیس نبود و هیچ حقی نداشت که سوارش بشه، اما اوتیس هم کلید یدک ماشینه رو هنوز داشته و هم کلیدای یدک شرکت رو. سوار کادیلاک میشه و از اونجا میره خونه مادرش. خونه‌ای که چند وقت قبل‌تر آتیشش زده بوده. در واقع خونه‌ای که نه، یه خاکستر فقط ازش به جا مونده بوده. خیلی قبل‌ترها یه قوطی توی حیاط خونه مامانش چال کرده بوده، توی اون قوطی $300 گذاشته بوده. اون قوطی رو میره در میاره از زیر خاک، $300 رو برمی‌داره، دوباره سوار کادیلاک میشه. با همون $300 توی مسیر چند بار میره غذا میخوره، دوباره میره بنزین میزنه تا 27 جولای که میرسه به هالیوود و مابقی ماجرا. درسته که خیلی حرفاشو عوض میکرد، ولی قسمت قتل ادم رو هر بار یه مدل تعریف میکرد و اصلاً تغییرش نمیداد. ولی این بار یه سری چیزای دیگه رو هم اضافه کرد. گفت اون قمه‌ای که باهاش ادم رو کشتم و سرش رو بریدم و همراه با بیلی که بقایاش رو دفن کردم بردم خونه مامانم، شستمشون و بعدم بردم توی بازار محلی فروختمشون. با رئیس شرکت ساختمان‌سازی یعنی کارفرمای سابق اوتیس صحبت کردم. گفتش که من به شخصه کلیدای ساختمون رو به اوتیس نداده بودم، ولی ازش برمیاد که رفته باشه و از روشون کپی کرده باشه. احتمالش هم هست که اومده وارد شرکت شده و سوار کادیلاک شده. ممکنه کلیدای یدک کادیلاک رو هم داشته. صاحب شرکت اینو هم گفتش که اوتیس یه سری ابزار کار داشته که خب اونا رو توی یه انبار خاصی توی شرکت نگه می‌داشتن، که اتفاقا بین این وسایل هم یه قمه بوده که اوتیس توی کار زیاد ازش استفاده می‌کرده و همیشه هم دسترسی داشته. شاید قمه از دید ما همون وسیله‌ایه که خب توی اون مراسمایی که میدونید به سرشون میزنن و اینا ما کلا میگیم، یا توی دعوا مثلا ازش استفاده میشه، قمه و قمه کشی. اما این وسیله مشری توی ساختمان‌سازی هم استفاده میشه. اصلا کلا یه وسیله بلند و تیزیه که حتی بعضی وقتا توی نیزارها واسه هرس کردن این نیزارهای خیلی بلند هم ازش استفاده میشه. اوتیس هم موقعی که داشته سقف‌ها رو درست می‌کرده زیاد از این وسیله استفاده می‌کرده و الان صاحب شرکت داشت میگفت که خیلی وقته که این قمه گم شده. با صاحب کادیلاک صحبت کردن. خانومه گفتش که این ماشین روزمره من نبودش، من ازش پسش گرفتم و گذاشتمش اونجا. اینکه آیا کلید یدکش رو داشته؟ بله احتمالش هست. و اینکه آیا
بدون اینکه من بفهمم ازش استفاده کرده. بله احتمال اینم هست، چون من اصلا به اون ماشین سر نمیزدم. شاید ماهی یه بار 2 ماه یه بار میرفتم و حالا ورش میداشتم و کاری داشتم میرفتم باشه انجام میدادم. حل کردن پرونده عدم واقعا کلافه کننده شده بود. همه احساس بدی بهشون دست میداد که هنوز نتونسته بودن سرنخ درست حسابی واسش پیدا کنن. تمام چیزایی هم که توی پرونده موجود بود، از حرفای شاهدا، اظهاراتشون و حرفهای خود اوتیس، همش بر پایه اما و اگر شاید بود. این کلافگی موقعی بدتر شد که توی ماه نوامبر اوتیس یه اعتراف جدید کرد. البته اینجور نبود که کلا داستان رو عوض کنه. همه چی رو مثل همیشه گفت و بعدم گفتش که بقایای جسدش رو من دفن نکردم. واسه همینه که شما تو جاده 126 هیچی پیدا نکردید. چون همونطور که بار اول اعتراف کردم، بقایای جسدش رو برگردوندم خونه مامانم و اونجا سوزوندمش. گفت رفتم خونه مامانم، یه یخدون اون پشت توی حیاط پشتی بود که با اینکه خونه رو آتیش زده بود ولی خب ظاهرا اون یخدونه اونجا بوده. بقایای جسدش رو توی یخدون گذاشتم و سعی کردم که آتیشش بزنم، اما آتیش هی خاموش میشد. منم کلافه شدم. در یخدون رو باز کردم و بقایای جسدش رو برداشتم و گذاشتم توی صندوق عقب ماشینم. خیلی ترسیده بودم. رفتم محل دفن زباله‌ها توی جکسنویل. کلاً توی صندوق عقب و با کفی زیرش درآوردم و انداختمش توی زباله‌دونی. قمه‌ای هم که استفاده کردم دستش قهوه‌ای چوبی بود و دورش چسب برق پیچیده بودم. چون موقعی که باش کار میکردم دستش خیلی زبر بوده، چسب برق پیچیده بودم که زبریش دستمو اذیت نکنه. قمه هم یه غلاف سبز رنگ داشته. درباره فروختنشون تو بازار محلی هم دروغ گفتم. بیلو دادم به یکی از دوستام و یادم هم نمیاد که با قمه چیکار کردم. رفتم به محل دفن زباله ها، ولی همونطور که ما میدونیم زباله ها رو اونجا یا میسوزونن یا خورد میکنن و اگر که یه چیزی اونجا بندازی هفته بعد بری سراغش پیداش نمی‌کنی، چه برسه به الان که چندین ماه از کشته شدن عدم میگذشت. از اونجایی که این بار اوتیس گفته بود که کفی صندوق عقب رو کامل درست از جا درآورده، تصمیم گرفتن که دوباره برن و کادیلاک رو بررسی بکنن. به خاطر اینکه سری قبل و اینکه چکش کرده بودن ولی یه نگاه سرسری به صندوق عقب انداخته بودن. گفتن بریم ببینیم چک کنیم آیا اون فرشی که اون کف بوده تعویض شده، کنده شده، چه جوری است. موقعی که رفتن سراغ ماشین، همونطور که بهتون گفتم، خانم ماشین رو فروخته بوده به یه انبار ماشین. اون ماشین رو تا حدودی بازسازیش کرده بودن، یه سری مکانیک اومده بودن، یه جورایی تعمیرش کرده بودن که دوباره بفروشنش. تا رسیدن به صندوق عقب دیدن که کفی نداره. حتی درگیر بودن، نمیدونستن برن واسش کفی جدید بخرن یا رنگش بکنن و بعد بفروشنش، که دست آخرم میبینن که اگه رنگش بکنن واسهشون به صرفه تره. رنگش کرده بودن. برای همینم تو نگاه اولین بار که کادیلاک رو بررسی کرده بودن متوجه نکته عجیبی اون عقب نشده بودن. پس اوتیس راست گفته بود. کفیا کنده شده بود. اما الان باید میفهمیدن که این کفیا قبل از 27 ژولای کنده شده یا بعدش. موقعی که دوباره با اون خانم صاحب ماشین صحبت کردن، گفتش که تنها چیزی که یادمه اینه که قبل از 27 ژولای، خیلی قبل‌تر، یه بار من ماشین رو برداشتم رفتم باهاش خرید. از اونجایی هم که عادت داشتم خریدامو میذاشتم صندوق عقب، یادم قشنگ که اون موقعی که من خریدامو بردم گذاشتم تو صندوق، کفیا سر جاش بوده. پس اوتیس درست میگفت و از 27 ژولای به بعد کفیا کنده شده بوده. همون کسایی که ماشین رو بازسازی کرده بودن و صندوق عقب رو رنگ کرده بودن، اتفاقا توی ماشین یه دونه قمه پیدا کرده بودن که از اونجایی که قمه وسیله خیلی عجیب غریبیه و ممکنه که یه خلافی چیزی پشتش باشه، با پلیس تماس گرفته بودن. موقعی که قمه رو به پلیس تحویل دادن، متوجه شدن که قمه یه دسته چوبی داره به رنگ قهوه‌ای و اتفاقا غلافش هم سبز رنگه. قمه رو آزمایشش کردن، یه چیزای خیلی ریزی روش پیدا شد ولی میزانش اونقدری کافی نبود که بتونن آزمایشش بکنن. توی ماشین چند تا تار مو پیدا کردن ولی موقعی که با موهای عدم مطابقت دادن فهمیدن که تطابقی با هم دیگه نداره. مدارک فیزیکی که پیدا کرده بودن هیچ کدومشون نتونست کمکی بهشون بکنه. تا بالاخره 5 ژانویه 1984 رفتن خونه مادر اوتیس و بعد از گشتن فراوون بالاخره یه چیز خیلی مهم پیدا کردن. تا الان هیچ سرنخ و هیچ مدرکی نداشتن و الان موقعی که اونجا رو گشتن یه شورت سبز بچگونه پیدا کردن که همونطور که بهتون گفتم عدم روزی که گم شده بود یه شورت سبز پاش بود. به جز شورت سبز یه صندل بچگونه زردم پیدا کردن. موقعی که خبرش پیچید که یه شورت سبز و یه صندل زرد پیدا شده، همه دیگه خوشحال بودن. یه نفسی کشیدن و گفتن که پرونده حل شد. کار خودش بوده.
شورت سبز اوکی، مدرک خوبی بود، ولی صندل رو که بررسی کردن متوجه شدن که خب اولا ریوی گفت نه این صندل ادم نیست، بعدم کلا صندل خیلی کوچولویی بود، متعلق به یه بچه 2-3 ساله بود. چند تا تیکه استخونم پیدا کردن، ولی بعد از آزمایش متوجه شدن که متعلق به حیوونه. همسایه‌ها به پلیس گفته بودن که با اینکه خونه رو خود اوتیس آتیشش زده و فقط یه خاکستر ازش مونده، اما این اواخر زیاد دیده بودنش که اونجا می اومده و همش داشته حیاط پشتی خونه مامانشو میکنده و چند وقت یه بارم یه چیزی اونجا آتیش میزده. و اتفاقا چند تا از همسایه‌ها دیده بودن که یه چیزایی رو توی یخدون میذاشته و بعدم آتیششون میزده. خستتون نکنم، دست آخر اوتیس همه حرفاشو پس گرفت و گفتش که من قبلا هم بهتون گفتم. تمام این حرفا رو زدم که حال هنریو بگیرم. موقعی که بهتون گفتم که من این کارو کردم و هنری هم با هم بوده، بعدم گفتم که خب هنری کشتتش. میخواستم حال هنریو بگیرم و واسش دردسر درست کنم، ولی وقتی که شما رفتید چک کردید دیدید که توی اون تایم هنری توی زندان بوده، حقیقتا دیگه نتونستم گندی که زده بودم و مسمالی کنم و مجبور شدم پا به پای پلیس این بازی رو ادامه بدم. حتی یه جایی اوتیس برادرش رو واسه قتل ادم متهم کرد که خب این اصلا منطقی نبود. برادر اولا اصلا ادم رو نمیشناخت، دوما اصلا قاتل نبود و سوما این که اصلا برادر تو اون تایمی که اوتیس ادعا می‌کرد ادم رو کشته اصلا اون دور و بر نبوده، اصلا توی فلوریدا نبوده. بعد که بهش گفتن که اگر اینجوریه پس این جزئیاتی که میگفتی از کجا آورده بودی، گفتش که خب موقعی که پلیسا داشتن از من بازجویی می‌کردن مثل همون قضیه عکس رودخونه، یه چیزایی رو به من نشون دادن، یه چیزایی رو لابلای حرفاشون میگفتن که خب من به ذهنم میسپردم دیگه، از اطلاعاتی که میدادن واسه خودشون استفاده میکردن. نه اینکه پلیسا بهش بگن که اینو بگو اونو بگو، ولی خب سوتی زیاد داده بودن دیگه. میگم نمونهش این بود که عکس پولو گرفتن جلوش و گفتن که آره سر اینجا پیدا شد دیگه، همینجا رفتی انداختیش دیگه. یعنی تو قشنگ داری اطلاعات رو به خورد متهم میدی. اوتیس چند سال بعد توی زندان مریض میشه و از دنیا میره و نه واسه ادم و نه واسه هیچ کدوم از قربانیاش محاکمه و مجازات نمیشه. ولی یکی از خواهرزاده‌هاش با جان والش پدر ادم صحبت میکنه و بهش میگه که تنها چیزی که میتونم بهتون بگم اینه که خیالتون راحت باشه که دایی من مقصر بوده، چون موقعی که داشت میمرد ما رفتیم ملاقاتش بالا سرش توی زندان و بهمون اطمینان داد که مقصر کشته شدن ادم خودش بوده. 16 دسامبر 2008 یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار شد و پلیس هالیوود اعلام کرد که دیگه مطمئنن مسبب قتل ادم اوتیس توله و قرار رسما پرونده ادم والش رو ببندن. با اینکه هیچ مدرک جدیدی نداشتن، گفتن که تمام چیزایی که میدونیم واسمون کافیه که این پرونده رو بالاخره ببندیمش. سال 1995 جان والش به واسطه آشناهایی که توی FBI داشت از پلیس هالیوود درخواست کرد که مدارک مهم رو در اختیارش بذارن، نه اینکه بدن به خود جان والش. یعنی اینکه مدارک رو آماده کنن، یه نفر میاد و ازشون میگیره که ببرن دوباره مجدد آزمایش کنن، چون به هر حال توی 1995 نسبت به 1983 دی ان ای خب خیلی بهتر شده بود و تا حدودی میتونستن خیلی کارا انجام بدن. پلیس هالیوود هم قبول میکنه که همکاری کنه، اما یه چند وقت بعد اعلام میکنن که هر چی که درباره پرونده ادم، هر مدرک فیزیکی که پیدا کردن گم شده، دسترسی ندارن بهش. گفتن که واسه آزمایش مجدد فرستادیمشون به یه آزمایشگاه دیگه، ولی ظاهرا اون آزمایشگاه دیگه به ما پسش نداده. ولی موقعی که رفتن سراغ اون آزمایشگاه، اونا یه نامه داشتن، یه چیزی مثل یه رسید که تمام این مدارک رو بعد از اینکه آزمایش کردن دوباره به پلیس هالیوود تحویل دادن. ولی اینکه چجوری این مدارک الان گم شده بود رو هیچ وقت هیچ کس نفهمید. پلیس هالیوود توی اون کنفرانس مطبوعاتی از همه من جمله خانواده والش عذرخواهی کرد و گفت که ما یه پرونده حل شده به این خانواده بدهکار بودیم و الان میخوایم دینمون رو بهشون ادا بکنیم. متخصصای زیادی تا سالیان بعدی این پرونده رو بررسی کردن، هر چیزی که موجود بود رو چک کردن. خیلی‌ها میگفتن که به هیچ عنوان کار اوتیس نیست، مثل خیلی از پرونده های دیگه که بهشون اعتراف کرده اینم یه اعتراف دروغی بوده. ولی از اون طرف هم خیلی‌ها با اطمینان میگفتن که کار خودشه. یه عکسی هم یه مدت توی اینترنت پخش شده بود که البته من این عکس رو قبلا بهتون نشون دادم، همون لومینولی که زده بودن توی ماشین و یه لکه خون رو نشون داد، همون عکسه. منتها یه نفر اومده این عکس رو یکم زوم کرده، این چپ و راستش کرده و اینا، و خب یه مدت توی اینترنت صدا کرده بود این عکس که اگه دقت کنید این یه تصویری از چهره ادم.
این همین چیزی که روی صفحه دارید میبینید. مغز آدم کلاً دنبال تصویرسازیه. دیدید دیگه بعضی وقتا یه عکسایی توی تلگرام این ور اون ور برامون میفرستن دوستامون که اگه تونستی خرگوش رو توی تصویر پیدا کنی لایکش کن. بعد میبینی یه عالمه خط و خطوط، مربع، دایره فلان، این ور رو میکنی خکسه خرگوشه، اون ورش میکنی اردک. مغز آدمیزاد کلا مدلش اینجوریه. واسه همینم وقتی که بخوای به این عکس نگاه کنی و چهره آدم رو ببینی، قطعاً مغزت چهره رو میسازه و میبینه. خلاصه خیلی‌ها گفتن کار اوتیسته، خیلی‌ها گفتن نیست، اما چیزی که مهمه اینه که بنا به هر دلیلی خانواده والش کاملاً 100% پذیرفتن که مسبب قتل پسرشون اوتیستوله. پلیس خیلی چیزا رو ممکنه که عمومی نکنه، شاید ما خیلی چیزا رو ندونیم و نفهمیم، اما خانواده والش هیچ وقت هیچ جا نگفتن که پلیس کمکاری کرد، نه ما به نتیجه راضی نیستیم، نه هر جا صحبت کردن با اطمینان گفتن که ما مطمئنیم که خود اوتیسم مسبب کشته شدن پسرمون بوده. اما در کل خیلی‌ها شاید به نتیجه این پرونده راضی نباشن، اما قتل ادم جزو قتل‌هایی بود که منجر به تغییرات خیلی زیادی توی سیستم قضایی آمریکا شد. به لطف کمپین‌های والدین ادم و پخش فیلم ادم، سازمان‌های زیادی واسه حمایت از کودکان گم شده و خانواده‌هاشون تشکیل شد. والدین ادم زمان قتل پسرشون بچه دیگه‌ای نداشتن و بعدها صاحب 3 تا بچه شدن. ولی هیچ وقت اون بچه‌ای رو که از دست دادن قطعاً فراموشش نکردن. و واسه اینکه هیچ خانواده دیگه اون روزایی که اینا گذروندن و نگذرونن تلاشای خیلی زیادی کردن. توی آخرای مستند ادم تصویر کلی بچه گم شده دیگه رو هم گذاشتن که اگه مردم الان دارن میبینن و احیانا اینا واسهشون آشنان و جای دیدنشون بتونن کمک کنن. حتی همونطور که گفتم 1800 تا شماره مختلف رو گذاشتن واسه پشتیبانی که اتفاقا یه روز یه پرستار بچه داشت این برنامه رو نگاه میکرد، داشت مستند ادم رو نگاه میکرد. موقعی که رسید به اون قسمتی که داشتن عکس بچه‌های گم شده رو نشون میدادن، احساس کرد که یکی از بچه‌ها شبیه اون بچه‌ایه که اخیراً داره ازش پرستاری میکنه. ذهنش خیلی درگیر شده بود، هی با خودش میگفت که نه اشتباه میکنم. بعد دوباره یه بار دیگه تکرار برنامه رو دید و گفتش که نه این دقیقاً همون بچه است. با پلیس تماس گرفت، مشخصات و اسم و آدرس اون بچه رو داد. پلیس هم رفت سراغ اون بچه و دیدن که آره اون بچه رو ناپدریش دزدیده بوده. یه مدت خیلی زیادی هم نگرش داشته بوده، در حدی که خب واسش پرستار هم گرفته بوده. اون بچه بالاخره برگشت پیش مادرش و بعدها هم که بزرگ شد تبدیل شد به یکی از رپرهای بزرگ آمریکا به اسم بیزی بون. برنامه امریکاز موست وانتد هم به مجریگری جان والش پدر ادم والش از فوریه 1988 پخش شد و تا 2011 ادامه داشت و اتفاقاً FBI هم کاملا از این برنامه حمایت کرد. پدر ادم توی برنامهش همیشه عکس بچه‌ها رو نشون میداد، به بهونه‌های مختلف عکس بچه‌های گم شده رو نشون میداد. یکی از کسایی بود که توی پخش پوسترهای مفقودی بچه‌ها کمک خیلی زیادی میکرد. هر موقع یه بچه گم میشد جزو اولین نفراتی بود که میرفت و کمک میکرد. و اگر درباره ایده گذاشتن عکس بچه‌ها رو پاکت شیر شنیده باشید، جان والش هم یکی دیگه از اشخاصی بود که به اجرای این ایده خیلی کمک کرد. اسم نکمیک رو شاید شنیده باشید که اتفاقا تو پرونده تری راسموسن که من عکس چند تا بچه گم شده رو گذاشتم، لوگوی نکمیک هم کنار عکس این بچه‌ها بود. نکمیک مخفف National Center for Missing and Exploited Children که سال 1984 به دست والدین ادم بالاخره تشکیل شد. نکمیک بزرگترین سازمان جهانی حمایت از کودکان گم شده است که پرونده 360,000 کودک مفقودی رو تا الان پوشش داده. البته شاید عددش از این بیشتر هم شده باشه. نکمیک نه تنها توی پروسه پیدا کردن کودکان گم شده کمک و فعالیت میکنه، بلکه از خانواده‌هاشون هم حمایت میکنه، چون این وسط خانواده‌ها به حمایت مالی و عاطفی زیادی احتیاج دارن تا بتونن سر پا باشن و بچه‌هاشون رو پیدا بکنن. سال تأسیس نکمیک کد ادم رو هم ساختن. اینجوری بود که وقتی توی یه فروشگاه یه بچه گم میشد، توی بلندگو اسم ادم رو میگفتن. این ادم یه جور هشدار بود. بلافاصله بعد از اینکه کد ادم رو توی بلندگو میگفتن، به صورت اتوماتیک تمام درهای فروشگاه بسته میشد و دیگه هیچ کس نمیتونست وارد بشه نه خارج. و همزمان هم تمام کارکنای فروشگاه می اومدن سمت بلندگو تا از کارفرماشون دستور بگیرن و بگردن تا بچه‌ای که گم شده بود رو پیداش بکنن. از بعد از تأسیس نکمیک اینجور نبود که بچه‌ای گم نشه، ولی با اطمینان میتونم اینو بهتون بگم که
توی 20 سال گذشته تعداد بچه‌هایی که بعد از مفقودی کشته می‌شدن خیلی کمتر شد. چون به لطف والش‌ها انقدر تغییرات به وجود اومده بود که دیگه مدیریت مفقودی یک کودک واسه پلیس خیلی بهتر و راحت‌تر شده بود. میدونم الان قطعاً خیلیاتون میخواید بیاید مادر آدم رو سرزنشش بکنید، بگید که چقدر بیخیال بود، بچه 6 ساله رو ول کرد. خواهش میکنم تا جایی کسی نیستید قضاوتش نکنید. من اصلا نمیگم که کارش درست بود، کارش غلط بود یا چی، ولی اونجوری که خودش بعدها گفته بود، میگفت اصلا امکان نداشت که همچین اتفاقی بیفته. 1% من اگر فکر میکردم همچین بلایی سر بچه‌م میاد، مگه دیوونه بودم؟ مغازه لوستر فروشی 2 قدم اونورتر بود، بچه‌م هم با خودم میبردم. اینقدر توی اون فضا مامانه احساس راحتی و امنیت کرده بود که بچه‌شو گذاشته بود اونجا. آخه کی به ذهنش میرسه که توی یه فروشگاه به اون بزرگی، توی اوج شلوغی، تو روز روشن ساعت 12 ظهر یه بچه گم بشه؟ تازه‌ش هم اگر که دقت کرده باشید، آدم توی خود فروشگاه دزدیده نشد. یعنی امنیت توی خود فروشگاه کاملا برقرار بود. متاسفانه به خاطر سهلنگاری اون دختر 17 ساله و بیرون کردن بچه‌ها، آدم از بیرون فروشگاه دزدیده شد. برای همینم به نظرم قضاوت کردن و سرزنش کردن مادرش خیلی ناعادلانه است. ولی اینا باعث نمیشه که من بگم که آقا بیخیال باشید، هر کاری میخواید بکنید و اینا. نه، از قدیم گفتن مالتو بچسب، همسایتو دزد نکن. مواظب بچه‌هاتون که بزرگترین داراییاتون هست باشید که این روزهای ناراحت کننده رو خدای نکرده هیچ وقت تجربه نکنید. من که از ته دلم با اینکه بچه ندارم از خدا میخوام که این اتفاق واسه هیچ کس نیفته و هیچ مادری همچین روزایی رو تجربه نکنه. مواظب خودتون و بچه‌هاتون باشید. تا ویدیوی بعدی، فعلا شبتون بخیر و خداحافظ.